This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. چه پولی؟ چه پولی؟ چه کتابی؟ چه کتابی؟ تمرین 25. بشنوید و تکرار کنید. چه روزی؟ چه روزی؟ چه روزی؟ چه روزی؟ چه کتاب کهنه‌ای؟ چه کتاب کهنه‌ای؟ چه کتاب کهنه‌ای؟ چه کتاب کهنه‌ای؟ چه کاغذهایی؟ چه کاغذهایی؟ چه کاغذهایی؟ چه کاغذهایی؟ چه کاغذهایی؟ چه کاغذهایی؟ چه قلم‌های سیاهی؟ چه قلم‌های سیاهی؟ چه قلم‌های سیاهی؟ چه قلم‌های سیاهی؟ چه کسی آنجاست؟ چه کسی آنجاست؟ چه کسی اونجاست؟ چه کسی اونجاست؟ چه کسی دیروز اینجا بود؟ چه کسی دیروز اینجا بود؟ چه چیزهای قشنگی اینجاست؟ چه چیزهای قشنگی اینجاست؟